اوزرجان رامدیلووا کارمند جوان بخش بایگانی تلویزیون سفینه و خواهر ژورنالیست شناخته محرر شبکه رادیویی صدای دوشنبه نزارموی محمود روز 23 ینور سال 2023 بعد بیماری طولانی از عالم چشم پوشید. در این باره در فیسبوک همکارش در تلویزیون سفینه عمر پولاد و ژورنالیست دلیر سفروف خبر دادند. چه گفتنم را نمیدانم، جویت جنت باشد. همدرده خود و تمام کارمندان تلویزیون سفینه را میرسانیم، نوشته است عمر پولاد. دلیر سفروف خبر داده است که مراسم نماز جنازه اوزرجان جوانمرگ روز 24 ینور سال 2023 در جماعت بلخوبی نوعی مومن آباد برگزار می شود. عمر پولاد نوشته است که نماز جنازه روز 24 ینور در دهه مومیرک دایر می شود. هرچند درباره علت مرگ اوزرجان رامدیلووا چیزی ننوشتند، او چند ماه باز از بیماری سنگین اذیت می کشید و روز 8 آگوست سال 2022 در زودروزش قریبه و در صفحه او در فیسبوک برایش اساسا شفای کامل از این بیماری و سلامتی آرزو کرده بودند. خود اوزرجان هم طوری از مواد نشر شده در صفحهش در فیسبوک برمی‌آید. ماهای آخر اساسا در فکر سلامتیش بود و بیشتر مطلب‌های مربوط به تبابت بیماری‌ها را در صفحهش می‌گذاشت. خواهر کلانی اوزرجان رامدیلووا نزارموی محمود از ژورنالیستان سابقه‌دار تاجیک است که سالهای طولانی در شبکه صدای دوشنبه کار کرده و سزاوار عنوان آلوچی تلویزیون و رادیو شده است. نزارموی محمود از جمله مؤلف برنامه‌های تحلیلی تاجیکستان و جلوی هنر است که در میان شنوندگان رادیو هواداران زیاد دارد.